استاد بجرد ما معطل استاد نمیده بود اون بس هر روز یا قاید روز نمره این رو هم کار داشت همین روز ایترس دو تا پرید بیار بو سریو راستخوابی چگی اون روز انیتون بیان فعلا صبح بیای ولی فعلا که فعلا راننده نه بلوش چی داشته بوده یعنی تو هیاب بیاورم راننده نزدیک توی راننده؟ راننده من دونست راننده خواب چیزی تو بود کدونه؟ دونست من خود دوش نگفتی گفتی خوابی هایی چی بیا بلوش بیارسی در حال الان با بیاد بلوش ازی حیات این تکمیل کنیم برای هیچ حیات این چی باب نسیاه کنیم نه این حیات تو داره بود گوه خیلی با اول توی من راست بود با همین اول توی من راست بود برسه کن من سیاه ما اصلا ایدو هیچ توی درست میکنیم خود هم دونه باشو نشون تیدو چه بگم زمین مار فاطمه مریم این زمین تزامتش نماست یعنی من خراب چه؟ من بدبخت چه؟ چه روزن نبی؟ خب الان برای باش که من چه شدقه از روی درسته میرانه چه خواهد داری؟ الان خون اصلا راست لازم فاطمه نیست هزار باری دادام نیان یه بار اصلا درست راستی زور یا میگه میگم نه آروم میگم ناری من یا اصلا اضافی رو میخوام قسطی سی سنا قسطی کسی لاخته بیرسو من توی بوده داشتم تا اول میگه من پرداخت نکنید لاخم بسر واسه دیگه خبر میگه که قسطی مای سکن ساختنش درا میترسیم بسازیم درا ولی نباخ خیانت شد رای من کوزه تا دم آخرش دینا اون رو نداشت یه دوی نداشت ارسوش چه دیدی بعد دم اون میگه دوی نزات اصلا دلیل نگفتی باش روسی چرا سوای نه چیه خودم آلبوم یه کو باش روسی چرا من از اون رو نقشه چه سب چرا نام دوی نزات آخرش چه پیرمه بعد از دوار تو آقا برش پیرمه به ما سیست دخالت این خاصه میگه این خاصی چه خاطر پایمی دوست داشتن دوست من یاسمی رو تا آخرین روزی که بخوایم باش کن عذاب میده میلم یه روز آرامش نداری نه باز روز خش داشته باش تو زمین هم در کار تو مجبوری تو راست میزین درو ده چه زمستون اومد برف آقا باشه برف بارون که تو علی توی داره سیاه پمت صدا متصدا بگو هیچی نرم درو درم سرباز هم آقا مزینه یه قایو من اول تو بوده اگه زردار بشین این برف بارون سرباز چی کنه ایگه آقا وظیفش زینه‌ش بری دابره داخل توش زندگی کنه ایگو نه این زمین نمال نه خود مالتنه هم تام زده تا هم ایگه باش بزاده باش میزنم در مجبوری بزنی تنی تری بای فاطمه واسه زندگی کنی در حالی که من هم زن اول تا اوس میره واسون یا بابا میبیه یا میرم یا داخل تو زندگی کنم طلاق به سوبر میخوام نه طلاق میسونه نه ایران زای میلیه کامل یه میلیارد پرداخت کن اوس اجر خواستم تصمیم میگیرم چی برم آقا اجر نرو تورینی اون مشکلی نه اون میلیون نه 500 زمینه چیز یادت حرف اول به آخر من همیه چلام
از من میمون نوری خال بزن از خرید راست میگه Fatemeh, wie geht's dir? خون زاد راست میگه نه بعد میشه گوشه نه خب باید میشه گوشه و تسر از یا خب بگویم نانو حالا خیلی سکه شرجه رو تستمی نکنیم نیت بکشیم تو لیاقت مردن نرو خیلی اونو غذا درست تو لیاقت مردن نرو خیلی سکنی بیا در خون از ندرست کن بیا در بدن نانی آبرومونه که استادی بری استاد گارونی راننده چه خوابی من استاد راننده هم خود راست کنه خب غذا باشه راست کنسیش راننده یه آرام خوابی نمیشه اچ تو استیلوم نخواستی میشه اچ بی هم غذا راست کنم این راننده چی حالا آرام خوبیه دیگه میخوام غذا درست کنسیش دیگه چه به تو رفتی داری بدبخت نبوم درس میکنم که میگه با راننده ایدهیت کاری نراری خواست زور درست کنی سیاست نیست کارش نراری نقش هست میخواست خب بیای مشخصی کن ستایل خود درست کنم
نایزو خبره واره آنها هم بلیج دارم صورت یا بنده خوبی یه نه بنده خوبی دو تا چی بیه خوبه فعلا نونی مصیبت اچ بی من اچ بی متسه چرا مید چندی بود نه چردی هم خاطر یا آقای چونی چندی من چه پوستی زدم زنیم خراب چرده طلبکارم حسو بره پایی باید این تا کار بعد انجام رمی کاره ده چه خبره این پوز خندی زنه این چنایه زنه ایچی بخواد تچه اومه خواه اصلا دل بخواد دست خرم که بگو چه نایسته برا بالا برا بالا برا بالا خبره نایزو من نخواست زور دوست برن دل چه دم ده بچهش نیده خانه بود اما برازی زور راست اومه دیولش یه وضعیت بود زیاد هست سیاهی درسی رو بینید خدا هر روز پای ما میسه زنده اینه و هر روز یه سر زره بست مشکل ایسته که من هوا شده بودیم خوکی در یا روزامون بود ما گفتیم برای دیدام زنده سو سر زنده خود ما ازداد مجبور ببینیم توی آمومه جوریتی هستی بعد مشهوره سانم بیدیم باید بیروسی کردیم صدا بسه دورنیه کار
الان از این نرشه زور بیو ها باش اصلا اون آسپز کردم میشه سوز خود فاطمه سوز فاطمه واش خود خدا برده نخوان دونو گازم آخه نوری درست شو خب بیارم موقع بخوام من از چه چرا یتونه برد نه سال سال من از چرا مورد خوش شدم شو اچ بی اتن اچ بی نه برد نه نمیت ساله سر نرجس سویت یتونه فاطمه یا زوری خیلی درست نه فارس چقدر صاد رو هم زوری خود درست کن خیمونه فاطمه اصلا زیاد کاری بار تا اونه خوش چطور خود درست شد یه الان به نوع لازم بشه به خاطر راننده نوع درست کنه اون دوباره نقشی دار تایگون استاد من خبری نداری اونو مرتش گفتم به مشکلش هستم نگو حالا او را زنگ مزه گیتار دستور دیرم اون دستوری نه دادری چی داشت کار داشت دستور دیرم میتونم بیام ها ایشان هایی باش بسازید هم گناه داری خود هر تجربه یه ما اومدی رو تو زیاد مسیر بیزانی خیر شاید یه بای بیوری میخنه اون یه چقدر مشکلی داری شان درست زنی ما عندنا سوسه یکم روز قشنگ زندگی تپو هر روی یه سر زن اصلا زاگونه راست کنی سیش اصلا زاش کنی یا بحثی لی باتو نکنه الان هی نظام اوزینه و بو هی ما داخل بستا زندگی توی چرای کردیم همون رو برای زندگی که ایره مخص من قبول میکنه ای بخوام تک باس رو یه عدد زمین ایده نیست از او فاطمه نمونه او عدد نمیتونه سال Ich heb hem nog een cyberzon. حالا برزات نشونه Wat het ze raakt dan? بازی برات گوش نمون Nie gaat iets kijken. Echt je brother. خود دیره بی من دیپ ساد اچ بی انا زنجی ما کاش نه آخه شاید خالت کنی. ایگه برنزت ستونه یا ساله هنت چه کردی؟ خب چه؟ فاطمه میگم سیت نشت ساله گو دیپ ساد کار نکن امروز چیه آشپزی کنه مثل یک کلفت یه دستورش به تامه کارلند میمون داشته بوده مقصر خشه به تامه خواست میمون داره آقا میمون دو جو بدش معلومه فاطمه بدش فقط الان خاطری آقایش میشه چه دوره فرصت کن برده نه ما
نمایه یعنی تو زندگی من خراب نکردی یعنی تو من بدبخت نکردی برو تو نخم برم بابا فهمم کن دست نه خب راستش تو باش زمان نشه اصلا نکنه دفعه زنگ زدی بیا خود که بیا اونو میتونه درست کسی یه زمین که یه تا کوچه چی نه مثلا زنگ زدی که فقط زمان نه اون سینو چه زمین واجب گفتی باشه یا استادش یا استادی دامش دیدم چیزی اینطوری به صدایش بده بخره هم زینته طاقیتی درست کسی شی اهمی به صدای نیرین اینطوری که اونجاش که میریش یا زمین چیزش داخل شده ماشی گم پلاخت بس بود میریت من الان زیاد پیلانسانی نه چون بخوام که میریه یه میلیارد میریش هم سنجیم یه تیشه هر گذشت کنه سیته به Apartman گذشت نیکنم چون سیته گذشت نیکنم چون جی آغاز نمیمونه خراب چی مزی نجم اومد خیانت چه تا 2 ماه تشمیل منه ویل چولو اومد رو یه دوره رو ازش فرار چی که میخواستم کمکش کنم و ویل خشتین اومد با یه دوره زندگی چه من او رو نه ازاره نه پیلتی داشتم ازاره نبرم نه چسی تیبی نه دوی بود سی داشتم چون تیبو رفتن بیاد سرهر و کارج او طرفه خب متصبی چه نمی اوزو ما یه نوم خوش هم با پای خشم من ده پیراش نجم من از قیدش از زیرم بی خش یه روز اومد بیا میخوام باهات صحبت کنم صحبت چه قام زنی سرم و فلان بهمان بگم طوری نیسته فکر هم ده رو الان دارم رو قشنگ باهاش رو سازون زندگی کنم یا الان فکر نیچم همه امکانات و 1000 متر زمین و تو ایتن راست شده بوسیش من داخلیت صادر کوچی چی من راتش بیا اصلا به نظر دارم بریم باهاش همون رو زندگی کنم و من نه تا آقا عاشق بیره زنده میسیره و خیلی هم دوستش داره و تبرا طلاق تبسون نیست میریت هم باید خب خر بیرون گا بیرون میخوام یه آقا بدونه حالا شده استاد محمد به گوش حرف من نجرا طرف نجرا یه آقا با طرف من بیرون بدونه شه بدعت چه خبر آقا حرف دیش نظر حقیقت میام یه چیزی داره اما چون بیاد دست ما هم بارسی آرام زیانتون یه خود خبر دارم سویه اینم حقش به گناه داره زن مثلا بسونی برای روز سالما ولش دوباره به دور دن بردی به ایرو ساختمون و حیات و اتاق کاشی و صادر چی بوی هم گناه داری هم زن احساس داره نباید تنش این تو هم نیست چی راحت مثلا به خاطر این پیش چی فرار یه چند بارشو میام زرانتون کلن در زرانش هستم مثلا میخواد اورن باش دلیوریشی زره کنی باشی نو مثلا یعنی یا یه طوری سمش میلیش هر چی بدش آیم برای پی زندگی چی خنگ نه بو داره نه دوی داره نه معلوم کنه خب اون دما درست سختی چشی من میگم اینه ولی هلا بیا طلاق بسون برای سر زندگی خود خب من حرف نام خب دیگه تو اخوام اذیت تو کنه نمیگی نه تو میلیارد 1 میلیارد پرداختش نردی اوس هر کاری یه تیشه تو گذشتشو کو اصلا ذات من گذشت حرف گذشت اصلا نمیام دای حقیقت من الان هیچیش نه چه میگم تو داب چیگی نیست میلیونی بخش هم روزه سکون یه بدبختیه سپون 1 میلیارد استوکه پرداخت خب گفتم که نشه بخش همین 500 میلیون شد 500 میلیون هم میگم اگه یه میلیون لیتر میگیره میرفتم کارجایی 40 زحمت کشیدم خیلی توی قسطی تلاش چون بریم حالا تا یکی به تای گوسه نه همون به اون خانواده اون داشتم اون تلاش چون بفروشیم راست نیست فقط یه برد جلوی کنسه کن بودایش ترلش داریم دی نیخمیش سیسی نیخمیش چون من بدبخت خب تقصیر دوی باشه و پیرمسایی برشد اینی که نیخ وصله نیره 1 میلیارد ملیتی که 1 میلیارد کامل کامل نردی یعنی به طرف هیچ شیء نمی‌تونم جلو لاغر نشم داشته ما ترسیم ریت بزنیم بوی نستشان گذشت کو هر چه خرزه خره آقای محترم هر چه خرزه خره باید پای درز نمیشه اوسه چون مستر صرفه بله نگو 1 میلیارد هم پشت قواله دستیم الان نبافش 1 میلیارد من اصلا گونه نمونستم زیان تنی نکنه همه چه تو بچه من تعته بیدی من نونسی من نونسم که نه خون عادی محمد چه بی دو تن بی همه کار انجام دادن خب موقع فقط امضا بزنم والا دست من خالی شفم که توش من فقط بچه خوش با درار بی حالا وادی من خوشی داره خاطر آقا من نرار یه راه دهش 1000 متر زمین فاطمه دا آقا چته زهر مار من زمینی گم اصلا که چیز بشیا تو هر زمینی چطور با آقا بسازم بعد که همین الان واسه خیلی فرق بدی لا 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 زمین من نمیدونم این زمین نمال من
مال فاطمه کلن 1000 مترش کلن مال فاطمه یه چی الان یا زمینه بیرون یا تلاخ حالا کلی نه ایزون بزن یعنی گناه داره حقش بده خرجی ما دستن این 1000 متر خود زیاد ایشاد داره خب یه مقدارش اگر پیلم ملیشه بدی یعنی هرچی بود گناه داره یعنی زنه بالاخره گناه داره ما اصلا کار یعنی مشکل نمی‌بود باید چه مثلا به توی درست کنیم ما خیلی اصلا تیمون نبودونیم هر روز اذیت می‌کنیم الان نیم ساعت و میراد چه بریم میدی سیکو امروز من این خوبی خشم آقا مثل تقریبا زم نشدی هر روز هر شی در هم زای بود مثلا دم آوردش که اونو زن بسیم سرش والا یه بازم یه چی نیگو هر شی دیگه باید کردن قوقا خاص مثلا چه مردم نمایی که یه طوری خشم میشونیدی اینونی هر روز چه بلا روز امام استاد محمدی چه اذیتی کنه یا راننده شنو بی پسیش چه برادی تاورش چه ماشه خازم خب تو راست نیستی آه درود از مسئول دیگه ما تونه داریم سریع بچه مخوام من چقدر حرف و اینا بخونده ای اینا به دل نیگم حقش بین گناه داره یعنی زندگیش نابود بود زندگیم خراب و بی فکر کنه خشو آرامین اصلا آرام حساب میکنه اصلا سیزو یه لحظه هیچ کنه درک نیکنه سیکو ایمان قریب نو روی قای خورده هی طرف داریم نکنه حقی گم هی حقی گو اندنا هی حقی گو مگه حقی پر نه حق بی تو برات لا تو منه بدبخت نچدی تو خیانت نچدی خدا بس وید خب وید سیکو زمین هر روز همیتونه کمی آره دیگه یه بس زیده یه زایده نوری بیش نه غیر یه هونه منمو روستا چرایی ایمان برام چرایه خب فوری نه خب من چرایش خرش هم چی چرایه بینی سال داد وقت قرار شد بودن صاحب شما گوشه در من چرا من مثلا تو میخوام یا یک میلیارد نه یا 500 متر به این زمین به یک هم بخوره احمد را کار بستونه می هیچ وقت این زمین اصلا نیم متا نیلا تو من زمین زینه تا بنامینه کلن 1000 متر به نام یو در بنامی بود تا خرقی به زمینه مثلا یه زمین چی داری یه 1000 یه متر چه فرقی کنه فرق میده زمین بنامی دوره زمین مال یه الان ایتره یه علاوه به تاسید بگم اصلا کاری نش نبود زمین زای خوش یه الان ایتره یه نمونه زمین کنه سرا بگه آبرد زمین تو برات خب مریم برو مریم خشه مریم ایتری بسونی مریم مجبور شده ایتری بس بدی به زمین مفید چون این خشه گم یه سیشه بده تو چه بدی مریم فاطمه نه خدمت مریم بابر در وقتی اینه بسون بزنید اصلا مجبوری بود یگو یه مزنون هیچ کنه را زمین خود به دست خود احمد امبر زندگی هر زاف چه برای زمین نیرمه ما از زمین بریم تخت این ما کلم بعد وقت دیگه هیچی نه خب باش تا میارن هیچی نبود این زمینه چه به دست بریم این ساختمون این زمینه چه به دست نری 1 میلیارد بابری کلیت هم بفروشی با سکو کلیت هم بفروشی با میلیون دلالی یه جوری دلال سیستم دلال بیاره و 40 پرقی بریمش با یه حسابونه خود من اصلا ما چی نداریم چی بیاسی دلال داخل یه چیز جوری چی آی چه بوی آی هیچ که نیاد دلال تو بو هر چه هم بیا حقه دونش تو مقصری ایغار ریش سفید به حیوت چی بیا خود دونه میگویسه هسو ما نیگونی بیایه وقتی زایان زنده ایمانه بشنفه و شیگون این بلایل و روز مبو حقه دو ما یه میدهشه بسو همین الان هر چند بیا حقه دو تو خب شاید یه چی آقا بیا بیا نه حقیقت تو همه شی دو هو ایما گفت نیترسیم با زندگی ما درست نکنیم نراشتی یا ساعت دیگه نیترسیم با زندگی تو اطلاع کنه را نیترسیم نبا بدش چی اون بیومه ما ده مجبور بیم میگم خدا اصلا نمیتونم با اون دویم درو چو کنی خود گوش نیتیش نخوام ببینه تی آقا سمای خانم بچیدیم او خونه اومی سما اصلا یه بالای سرش دیم اوی غذای صدا شما را ملزه بیم لیست سیاه مسدودش چی بی 2 ماه تا 3 ماه خمتش تینا بیرون حتی یه بار اصلا یه پیلی بریمه چون بتر اصلا ادزار خونه نپرداخت کنم این که علاقه نچودی هیچی یه سری بزنی ایما اون موقعی چه دونی من از 2 ماه سرجشت اومد طلاق منو بریم من اومدم آقا سیته من خرم بیارم و همه چی راضی هم اصلا تازه نیسته من با طوری نی همه اصلا تو بخشیره بیام طلاق منو بریم اصلا این نیست منم اصلا بخش یه حرفی خود کنم میخوام طلاق تو بسوره تیام نارو میچ بد مریم برو مریم ایره قانونی بالاخره یه جوری قسطی ما نه میخو قسطی اول 2 سال زندگی تا برو اوسا قسطیش کن برو بوده اگر تراری مزدو من اصلا یه چی میخوام اوسته باش سپاتی این زمینه اوسی تیری اوسی نه ایرانی هستم من تو هم برو و روستایی توی دارو ازاره باشه یعنی خوسته دل کو یه دوست داشتنی بود چی خامل بوزه من دوست نه من تو متنفرم
خب بعد از 300 من هم خونی دوستش نه سیه چو اصلا چی مریم بسونم اتقام تو بیش روش ها باید تمام پس بدی پگو سیسه اده چی بیزه چی خراب کنی و اصلا بی خیال همه چرا دوستش نوشتی درسته؟ تو الان حتی دوستش داری؟ تو الان حاضری بود زمین سی خاطرش بری دوستش داری؟ راضی نیستم استفاده تو کنی یک کونه تیل شواز میکنی تا سو استفاده کنی میخوام زمین برم تو میخوام زنم این فهمون چی باشه نرجس نرجس تو فقط خیلی تو ال کامل راست کنی سیت هیات هم بزن همه کار هم تو سیت نرجس دیگه باری حرفه سیت برم سیت سوش انا تو چه اخی گو زمینه برو فاطمه چی چه و میره مو زنده میره خراب الان تو زنده میره خراب معلومه اول چی زنده چی خراب باز ده چون احمد گو خیلی میره میره میسیدی احمد خدا چی نتونم بری سیت نتونم بری مثلا دلی خاص چون نتونم دوست انا زنده نمیشه زرو بس انا باب داری چون انا زنده خراب چیده تو ایشان زیاد پیدن بس نکنین خودتون اصابتون خراب نکنین درستی بود بالاخره الان دی چی پیدا بید کارتون هر چی درست شد ما یکم فقط بذار برات هر طوری بود میری انا تلاش کن فقط میویر اذیت مو مکن ستاره نانزلت بذار برای نیو بیش یه برای میلیارد تنز سنگ. قیچی زنی ده بدین چند نیره دیگه بذار برای نیو یا مریم پرداخت کن تا برای نه میدین اتستم یا یه نبسی که برای میدین کامل و تی بخشون باهاش ایرز زنده ای کنی وقت زندگی زمین منو میتسته برم یا هم زمین این زمینه میشه بذار و نامون دن کار دار اردومه تو راست کنم کارشان تو زمین حقی نه زمین دیگه دن نام اجل بزن چه نامم حقش دارم 500 نشه برو بزن مریم بزن چه نام تو یه دینی زمین برو زرد ملیت نیست یه میلیاردی شاید فوق زیاد رو 100 میلیون 100 میلیون یا 200 میلیون شده زیاد سه واسه 800 میلیون باز مریم واسال چی نصف زمین رو بیام 500 تازه وقتی بخیر بید تو حسابی که چه زنگوش سنگ زمین رو بیارم نه خیلی خیمه خب نیخه آه ما نیخه اصلا ارزش داری رو ارزش داره من بیاونه خیلی نیدیمیت وقتی بسمش به بزنی زمین بزرگ و زمین خب مریم کامل پرداخت خاطر ایش منه اطلاع شکایت کو شکایت چرا ولی یا خودم رفتم شکایت چرا درخواست شده همه کارش انجام داد فقط به طولی چش به شلوغ خیلی دادگاه ایجاد شلوغ بی برای نه آشپزی بری برای برای درست و سرباز برای به نام سالت سایم هماره تاسو جواب تو برای اصلا نخیت سکنی دل میخوایی رو شیلو سر مخارم دارمی بدش کن یا دیدش نه چیزی کلفت داره بشینم بامده من خود نخواست زور درست سوم اماره ولی برای چه فکت نبینی من زین خلا چرا نچردی حرفی زنیو کاش هر کی برای جناب حقش بید والا خوش بیشتر در سایت زاده کنه من خاطر ثابت هر رو با همه موزد پس استوری کاش هر کی برای یا میریش تو که بهش تلاق شده یا برای باید زندگی کنیم بسازه میری توسعه کن باید صلاحی نیرین دانی تمسازه ایوان تلاق دین دو هر توی بو قسطی پرداخت کنم فقط برفی نه این موز هر توی بو دادگاه هر سی بر یا هر توی بو پرداخت شد هم درستی باید تلاش که خورده زمزور کن که مقدارش بیش خلای دست ما چومایی مثلا در دلیل میتونم برم کاری کنم میگم که بلای سگی پونه زنده ای فاطمه اینو همون کلان تغییری کنم بگیرن داره ها الان وسط حق شده زندگیش نابوس یا غیزن سشیسه بده شدی رو
و اصلا تش نیدارد باید بیونه بس نکن رانده تازه خورده فقط هایی رانده درست بوزه هرون تو دست من که نه چیشه خیلی چیشه رو واری هرون بد نیلو یه چه برو یه چه بعد یه زوری خراس کنم Oida. این مدتی زنده کنندات خیلی مشکل توی سوال چه بیان با همه رانه دیدی چی میگه تخبایی نشاد هست کشانی لیش چه این رفتیم بشین نرگس بشین تو من میام بالا بشیده گوی من چه سرچه نرگس بشیده بشیده برای بالا خطه بشید برای نای زوره سنویسی دیرسوز رانه دو یه رانه نه سکر من زیان یه روزی یعنی مجموع این مجموعه نایزو الان گوشته نیست فقط تو باید تعریف برم مفاهمه کاره تی سلام مثلا چیز کردوی تیکی خیلی مثلا گوشته نرگس یا برام نایزوی که آتا خون بیا میشه لحظه سوسه خب نایزوی ما کار نیم الان کلان اینجا گوشته نیست نه تیکی هم چه زمیکی بشیده بشی بشیده مثلا خیلی داغ دید کنی آسیب بالا میشه خاطر حساب برو برو من خراب What?
کلفت سو چی بیاد این کلفت بشینه؟ چیزی بیاد کلفت عالمی گفتم که آقا به راننده به بخواست خسته بود. نه بس نمیخواد چیکار بیا بس من. اما مثل اینه باقی نه باقی ما گفتیم یعنی ساعت تو سیم که آبرومون نره تو ما یه خسته سی تو پری نشست بهتری بوده. یک اصلا شما این دار بشه دیدونی خاطرت بشینی. تو معلومه تو چه یه زن سر همویه. یه باید کلفتی بشی بردی آقای لازم بردی بردی برا بالا نه آشپزی که ناسو چی؟ نه ده بعد ما بدیش کن خدای جای ما نکنیم خواستی چه کنی چیزی معلومه سهره چون سیستم دلم یعنیش نتایدارم رفتار یه اخلاق جنی داره الان خیلی سوسه آبرومون نیسوسه میخوام دونم سکنم ما گیریم تو یعنی یاد وارسا ساکن نیلیت بخواستیم اومه مدر خواهی ها اومه ندر درست دیگه اصلا شاستری پتو باشید نه نگفتم باشید رفتی سیتی تایل شنسی هفته و این صحبت به من زنده و سیتی موتش تایل چشینی و میگوی فاصله بشه اوسش یا تایل چشینی و بیا بشین بغنم بشی در فعل فقط این میگوید میلیه نبرم تلاقم خب میلیه میخوام زنده میخوام چه تو دست سعی بیار مره بدیش نه یه باید که پچ بخیر تا آرام سعی کنی میتری منه بزنی یا بشی بدیش بکنه بشی بشی من می آبانی مشکنه نشورد بی شاخ اصلا خزاره تنی چشی چیزی خزاره بچشی زنده من خراب چه بشی برو بالا من بخاطر استاد چی بخاطر رایده چیز نیست من بخاطر همین چیزی نگفتم ده حیاتو نشان تابع من عجب بخاطر منی خدا بده تیاس میشه اسمت ساعتی کنم برو بالا خودی چی خود مقصری برو بالا نه بالا گوشتی تو برو زورتا ما کو بدیش که بتای در دقیقه چی ماینی این ضربه خب بگو برام تابع زور مارکی تو فرا نای گوشتر گوشت نه به واسه دل مارکی خب بشی یا خسته بیا بدیش کن الان سیده تاین برد ما ایراد نیست داش من شانسی تاجر مرا تموم خود به اصلا راننده یا هر رو هم یک کایمان یا سه ضربه خب بوده یا خود حقش بود از ماشینی اما وقتی نیرن یه جایی که همیشه همین هر روز همین یه جای رفته این ناره یا اصلا یه فکری که نشان و لذبوزی این روبروش ته چیشینین که مثلا حس شدرون یا فشارش دار سید یه لذی که هی ساین ورید و هی داره که با تو تنخزش سوتو حالا شاید اما وقتی نیرن یا یه جایی یا خوی در دقیقه تهیبشین تهیبسی داریم باشن اصلا گاهی مثل زندونی همه سعی دویتون زنده یه جایی فیل زور کو داخل بده برای به تصویر بزنید اگه این سنو بخوای سنگی زنده ایت میسنو من عذاب این دقیقه بیمه در تطور من تو استراحت که این خسته و روی تمام نیه ما یه روز هم گذشت طوری ده نده سگین این هم حقش بوده چه بود مثلا فشارش دخش رو خود رفته ناشه اماش میده بایی میگم زیاد مقا خوش دونه چی بی؟ خدای بینی من نه چبا بلا خب بگی بیا برو وسیله ما یا پاشینه درش نگی بری بره واسه بازم باقی تاچه بکنم بازم مقصر رو یه خنده بی زنده ای کلفتی آوردی؟ از قیافش برد بالا ماده چه سوزه نیسته
زاد و گرچه زندگی بخره و چردی من دونی دبشم ایتسنان زندگی تخره و نکنم نیشیره زاد و گرچه میره میره زاد و چردی بمیسه خاطرش اون رو غیر بیتی نگفتم. تو چه سر این کارش چه دیگه روی پنجه نشستی غیر از تنه بکشتی. اسم میره جرم آواز میره چباب کنه تا دوباره تا احمد بشینی من نه. احمد این چی بچه تو مهم نیستی؟ یه ساعت مو میدینگا یک ساعت چیره نام آن داغون میگه هر روز زره بس ارزش ناریتون هر روز زر کنین بس کنین الان ما ایدی سال میدی بیاین منزی تو کردم بعدش زره کنین چی منزی تو کنه یا میتونی یه دونه زنین تا 40 برو دوجه بعد در پاچ محمد دیده نخیه خب منزی میکنه که جا زر میکنه بس میدی وقتی میگه با هم اینجا کی آزیب کنه یه